چیز دارم، دقت روش دارم. خود غرب به وجود آورده، یعنی برنامه‌ریزی کرده به وجود میاره، یا به سبب سیاست نادرستش، به در ارزیابی‌های نادرستش، عملکرد نادرستش، این به وجود آمده به وسیله غرب. کاملا این صحبت شما درسته. چون اینکه شما می‌فرمایید درست دارم، می‌دونم نظر شما چیه. ولی یه درصد اونور میگه که خب غرب مثلا برنامه‌ریزی کرد که الان می‌خوایم داعش رو به وجود بیاریم. مثلا من با اشتباهات عظیمی که غرب انجام داده، از افغانستان گرفته در لیبی، به ویژه در لیبی. خب ما می‌دونیم که صحبتی که در لیبی و اینکه ناتو حمله کرد به لیبی، خواهان سقوط یکی از دیکتاتورهای وحشتناک در لیبی بود، قذافی بود. ولی آن نتیجهش امروز اینه که لیبی در واقع لیبی وجود نداره، دولت وجود نداره، خلأ سیاسی وجود داره و امروز در داخل لیبی سه دولت وجود داره و داعش روز به روز داره تقویت میشه در داخل لیبی. شما توجه بکنید به مسائل دیگر منطقه. در سوریه ما امروز در شرایطی قرار گرفتیم که همونطوری که شما به درستی گفتین، روسیه میگه بشار اسد باید بماند، آقای ولایتی مشاور مخصوص آقای خامنه‌ای میره به سراغ آقای آقای بشار اسد به سوریه، به دمشق، و پیام آقای خامنه‌ای و پوتین رو منتقل میکنه، میگه شما خط قرمز ما هستین و این توافقی است که بین پوتین و جمهوری اسلامی شده. یعنی شما توجه بکنین در شرایطی که وجود داره و مماشاتی که امروز با جمهوری اسلامی میشه و اینکه امروز در منطقه حرف آخر داره پوتین میزنه و روسیه میزنه، و چرا پوتین و روسیه میزنه؟ به خاطر اینکه نیروی زمینی در اختیار داره. پوتین خواهان این نیست که خودش نیروی زمینی روسیه رو وارد بکنه، ولی واقعیت اینه که ارتش بشار اسد در کنار پوتینه، ارتش سپاه پاسداران 2000 نفر در کنار پوتینن. ما میدونیم در دو ماه گذشته 80 نفر از سپاه پاسداران در داخل سوریه کشته شدن، ارتش حزب الله لبنان در کنار پوتینه در داخل سوریه، و تمام نیروهای شبه نظامی که از عراق آمدن در کنار پوتینه. 40000 نفر، 40000 نفر، و جالبه و بسیج مردمی سوریه که تحت کنترل جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران در کنار پوتین قرار گرفته. پس بنابراین در منطقه امروز با این استدلالی که من میکنم، متاسفانه باید بگیم که روسیه حرف آخر در سوریه میزنه و در کنار روسیه جمهوری اسلامی قرار گرفته، و اون پیامی که من مدرگرم دو روز پیش آقای ولایتی به دمشق میبره و به بشار اسد میگه تو خواهی مان و تو خط قرمز ما هستی، و این توافق است بین آقای پوتین و آقای خامنه ای در تهران که انجام شد. و متاسفانه با اشتباهات عظیمی که آمریکا در منطقه کرده، اشتباهات عظیمی که ناتو در منطقه کرده، ما بخوایم به اینا بپردازیم باید یک بار دیگه در واقع مرور بکنیم و خیلی ماهرانه امروز بپردازیم. باعث تقویت نه تنها سوریه در منطقه شده، امروز روسیه معذرت میخوام در منطقه شده، امروز روسیه در مرزهای اون طرف ترکیه میاد S-400 و موشکای S-400 خودش میذاره. S-400 میتونه توجه بکنین در فاصله 400 کیلومتری همزمان 100 هدف رو بزنه. اینو خود حتی متخصصین نظامی اسرائیل تایید میکنن. یعنی ترکیه در واقع دیگه اون عملیاتی که یک بار انجام داد و سخوه 24 روزه را دیگه نمیتونه انجام بده، در 50 کیلومتری مرزهای ترکیه S-300 قرار گرفته، S-400 قرار گرفته، و در دیروز هم پیروز هم که اگه توجه کرده باشیم به اخبار، روسیه شروع کرده S-300 رو به ایران بده و شروع کردن این S-300 رو به ایران تحویل بدن. خب آقای دکتر ببینید، الان یه مسئله وجود داره. ترکیه تا پیش از اینکه روس‌ها وارد سوریه بشن و وارد این درگیری بشن در اونجا، تلاشش این بود که بتونه با کمکی که میکنه بدون امتیاز دادن به کردها و با جلب اطمینان آمریکا منطقه بالای سوریه رو به کنترل خودش در بیاره. بشار اسد رو که رقیبش هست نمیخواد اونجا باشه، از سر راه برداره و یه نوع احاطه داشته باشه. ترکیه در این بازی به نظر می رسید که تا چند ماه پیش برنده بازی اون منطقه بود. در هر صورت شد. الان ترکیه با آمدن روس‌ها مشکل پیدا کرد. هواپیمای روس‌ها رو میندازن که بعدا حالا اصلا داستان افتادن این هواپیما اینطوری نیست و که بحث‌های روزنامه می‌رسه. آمریکا در یک سو داره بمباران میکنه، آمریکا فقط داره داعش رو میزنه چون نمیخواد نیروهای مخالف اسد رو بزنه. اینم قضیه توازن قوای دیگری است در درون اونجا، میخوان نگه دارن. روس ها هم که قرار بود داعش رو بزنن دارن چیکار میکنن؟ فقط مخالفان اسد رو میزنن. یعنی به طور انتخابی دارن در اونجا تا
تحلیل قوا میکنن و کم کردن. حالا ترکیه رفته وارد عراق، یعنی وارد عراق شده. عراق اعتراض کرده، آقای العبادی گفته که برای ترکیه نباید، زودتر هر چی زودتر بره بیرون و سفیرشو خواسته. ترکیه امروز در مطرح میکنه که ما برای چی بریم؟ ما جزو این اتحادیه هستیم که باید داعشو بزنیم. داعش هم در عراق مرکز داره، در موصل و الانبار و این داستان هم هست. خیلی خوب، ما میخوایم وارد عملیات بشیم، یکی از آسمون داره میاد، ما هم از زمین میخوایم بریم. ترکیه را علاش شده. ببینید واقعا جالبه این بحثی که شما انجام دادین و تز ترکیه و مواضع ترکیه بسیار جالبه. ترکیه ادعا میکنه هواپیمای سوخوی 24 روسیه رو زده به خاطر اینکه وحدت یا تمامیت ملی کشور رو در واقع نابود کرده، وارد حریم هوایی هوایی ترکیه شده. ولی موقعی که خود ترکیه 130 نفر از ارتش خودش رو وارد عراق میکنه با ده ها تانک و زره پوش و در نزدیکی موصل در اونجا یک پایگاه نظامی در اختیار داره و توجهی به حاکمیت ملی کشوری که خودشون معتقدن که این کشور وجود داره و دولتی وجود داره و حاکمیت ملی داره توجه نمیکنه و چنین مطرح میکنه ترکیه، آقای اردوغان چنین مطرح، واقعا خنده داره، مطرح میکنه که ما اطلاع دادیم به آمریکا و ائتلاف 60 که در کنار آمریکاست ولی از احتیاج نداریم اجازه بگیریم از آقای العبادی نخست وزیر عراق که وارد این کشور شد. یعنی در تناقض کامل با قوانین بین المللی. خودش انتظار داره روسا نیان در آسمون، نقض حاکمیت ملی این کشور و امروز چنین کاری انجام میده. و جالبتر از اونه که میگه ما از آمریکا اجازه گرفتیم، از دولتی که در اونجا وجود داره، دولت قانونی که در عراق وجود داره، احتیاج نداره اجازه بگیریم. این در شرایطی است که به نظر من داره مشکل اساسی به وجود میاره. مشکل اساسی در اینجاست آقای گوهرزاد که متاسفانه آمریکا و ناتو پشتیبانی میکنن از این سیاست اشتباه ترکیه. آقای اوباما حتی میاد چنین مطرح میکنه که ترکیه همپیمان ناتوست و از مواضع آقای اردوغان داره پشتیبانی میکنه، همون مواضعی که باعث تشدید و تشدید قدرت نه تنها روسیه در منطقه شده بلکه تشدید قدرت جمهوری اسلامی شده و دودش داره به چشم کسانی میره که 40 سال تمام بر علیه رژیم جمهوری اسلامی مبارزه کردن، من و شما و هزارها و ده ها هزار نفر از مردم ایران که کشته شدن. و متاسفانه در این شرایطی قرار گرفتیم که ترکیه چنین کاری رو انجام میده. و جالبتر از اون اینه که ترکیه داره تیشه به ریشه اقتصاد خودش هم میزنه. آقای گوهرزاد ببینید ترکیه هم اکنون 48 میلیارد متر مکعب روزانه داره گاز وارد ترکیه میکنه سالانه، 48 میلیارد متر مکعب، 28 میلیاردش فقط از روسیه وارد میکرد. و این جریان ترک یعنی اون کاری که آقای پوتین کرد چند ماه پیش و آمد جریان جنوب اروپا رو بست، ملغا کرد، یعنی نفتی که باید، گازی که باید از روسیه به جنوب اروپا و جنوب کشور ایتالیا میرسید رو ملغا کرد و جریان ترک رو مطرح کرد و خواهان این بود که 63 میلیارد توجه کنید 63 میلیارد متر مکعب گاز به ترکیه بده، اینو داره ملغا میکنه. و آقای اردوغان مونده اگه این 28 میلیارد متر مکعب گازی که روسیه داره به ترکیه میده اینقدر بشه، در واقع اقتصاد این کشور چرخ اقتصادی خواهد خوابید. و جالبتر از اینه که آقای اردوغان سفری میکنه به قطر، میره به دستوسی آقای امیر قطر و از اون میخواد که گاز مایه بش بده. توجه بکنید متخصصین خود ترکیه میگن این گاز مایه رو ما نمیتونیم بکنیم، میگن نه مخازنشو داریم که بتونیم از این مخازن استفاده بکنیم، نه ایستگاه‌های توزیع گاز مایه داریم، نه نفتکش یا کشتی‌هایی داریم که بتونن این گاز مایه رو وارد ترکیه بکنن. و مطرح میکنه که ما اگه بتونیم سالانه فقط میتونیم 2 میلیارد متر مکعب گاز مایه وارد بکنیم و اقتصاد ما و چرخ اقتصادی ما به زمین خواهد خورد. و این در شرایطی است که تنها راهی که میمونه برای ترکیه اگه روسیه واقعا گاز نده اینه که گاز قطر رو با لوله‌های گاز وارد بکنن و بنابراین باید از عراق رد بشن، عراق چه اجازه نمیده، باید از داخل سوریه رد بشن چه اجازه نمیده، و یا باید از طریق اسرائیل از دریای مدیترانه رد بشه. اسرائیل هم که میدونه مشکل اساسی با ترکیه داره و اگه بخوان در واقع لوله‌های گازی رو از طریق مدیترانه بکشن ده ها برابر قیمتش بیشتر
خواهد بود و تازه 5 سال 10 سال آینده چنین امکانی وجود داره. این اون سیاستی سیاست خامی است که آقای اردوغان به کار برده و متاسفانه ناتو و آقای حتی اوباما پشتیبانی میکنه از این سیاست و این باعث فاجعه بزرگتری در منطقه خواهد شد و این باعث تقویت درست نیروهایی هستند کشورهایی هستند که میخوان قطب دیگر را در جهان به وجود بیارن. خب آقای دکتر ببینید، حالا بریم به دو تا. اولی که آقای پوتین وقتی که چند روز پیش مسئله تحریم ترکیه رو مطرح کرد یه جمله گفته خیلی جالب، گفت ما تحریممون شامل گوجه فرنگی نخواهد شد، یعنی فقط نمیخوایم گوجه فرنگی و میوه رو بگیم از اونجا وارد نشه، یعنی به همین نکته گاز و سرمای زمستان و نفت و این داستانا اشاره کرده. خب در این مثال به فلان رو به یه نکته اشاره فرمودین، من نگاه میکردم همین هفته تحلیلگر مجله دویک میگه که ترکیه یک مسئولیت بزرگ برای آمریکا و ناتو به همراه داره. دلیلش هم اینه، بند 5 اساسنامه ناتو میگه هر کشوری عضو ناتو اگر مورد حمله، هجوم، نمیدونم گرفتن خاکش به هر شکلی قرار بگیره کشورهای دیگه باید کمکش کنن. حالا روس‌ها وارد درست حمله هوایی شدن، ولی خب از اون بر ترکیه خوش محرک هم از تحریک کننده هم هست که ببینید چه اتفاقی. ولی این چیزی که داره این نویسنده میگه، میگه آقا ناتو اینجا موظف میشه، آمریکا موازی یکی از اعضای بزرگ ناتو باید مسئولیت این کاری که ترکیه میکنه بپذیره. چه مسئولیتی؟ بخشی که با روس‌ها درگیر میشه و بخشیش که وارد خاک عراق میشه. حالا روس‌ها آمدن این داستان فروش نفت عراق رو به وسیله داعش وارد این ماجرا کردن که آقا این پرونده فساد، اگه میخواین نگاه کنید پرونده فساد خانواده اردوغان رو نگاه کنید، چقدر این قضیه به یک جنگ سیاسی لفظی بدل خواهد شد تا جنگ حضور واقعی جنگ. ببینید واقعیت اینه که داعش با فروش نفت و نفتی که از طریق سوریه وارد ترکیه میشه میشده سالانه در حدود 1.5 میلیارد دلار طبق گزارش معاون وزیر مالیه آمریکا 1.5 میلیارد دلار درآمد نفتی داشته و این نفت بخش اساسیش وارد ترکیه می شده و این چیزی که پوتین مطرح می کنه و اسنادی که وجود داره اینه که ده ها هزار کامیون و تانکر ترکیه بودن که ماهانه و سالانه وارد سوریه می شدن و این نفت رو منتقل می کردن به داخل ترکیه. ولو اینکه اردوغان مطرح بکنه که فامیلش و پسرش در این مورد نقش نداشته، ولی اردوغان باید اذعان بکنه و بپذیره این نفتی است که از داخل سوریه وارد ترکیه شده. و موقعی که اردوغان مطرح بکنه که قاچاقچیان اینو وارد میکنن، سوال اینه که سازمان امنیت مخوف ترکیه میت MIT خواب بوده، میگه خواب بوده که نمیتونه جلوی در واقع آمدن صدها تانکری که روزانه وارد ترکیه میشه جلوی خودکار نیست که بزنید تو جیبتون رو بیارین یا یه سطل نفت یا اینکه شما توجه بکنین ما امروز در این شرایط قرار داریم که خود غرب مطرح میکنه که 30,000 نفر جنگجویان خارجی از طریق ترکیه از طریق فرودگاه استانبول وارد استانبول شدن و از طریق استانبول به مناطق مرزی ترکیه و سوریه رفتن و وارد سوریه شدن در کنار داعش. چطور امکان داره توجه کنید چطور امکان داره دولت اردوغان و سازمان امنیت میت اردوغان متوجه چنین جریانی نشده؟ طبیعتاً اون چیزی که پوتین میگه به نظر من درست میگه، من دفاع از پوتین نمی کنم، ولی موازهش که درست میگه. و جالبتر از اون اینه که حتی چنین مطرح میکنه دولت اردوغان که در واقع این تانکرهایی که وارد ترکیه میشن از مناطق اقلیم کردستان عراق وارد میشن، ولی واقعیت اینه که اقلیم کردستان عراق احتیاج به تانکر نداره که گاز یا نفت وارد ترکیه بکنه. همکنون لوله های نفت خود اقلیم کردستان عراق روزانه میتونن 2.5 میلیون بشکه توجه بکنیم بیشتر از ایران. ایران فقط امروز صادراتش 1 میلیون بشکه است. اگر اجازه تموم بشه. اگه تموم بشه 2.5 میلیون بشکه در واقع از داخل
کردستان عراق وارد ترکیه بکنن. چنین چیزی را امکان نداره و بنابراین به نظر من پشت پرده روابط خوب آقای بارزانی با اردوغان چنین در واقع موازی رو دارن پیاده میکنن که خیلی از تانکرهایی که از سوریه میخوان وارد ترکیه بشن به اون منطقه یعنی کانالی میرن که وارد شمال عراق میشن، وارد کردستان عراق میشن، دوباره برمیگردن به طرف ترکیه و چنین نشون بدن که در واقع اینها تانکرهایی هستن که از داخل کردستان عراق وارد میشن. ولی واقعیت اینه که همه اینا نفت داعش رو وارد ترکیه میکنن و از این مطلب آقای اردوغان اطلاعی کافی داره و از این مطلب سازمان امنیت میت ترکیه اطلاع داره و جلوی این موضوع رو نگرفته. البته این سخنی که چند روز پیش آقای داوودوغلو آمد یه جمله‌ای گفت، این آقای داوودوغلو خوب که دقت بکنیم به یه نوعی توش یه سیاسته. آقای پوتین آمد گفتش که ترکیه علت این که هواپیمای ما رو زد این بود که ما مدارکی داشتیم از و سندی داشتیم از اینکه اینا دارن نفت قاچاق رو ترکیه داره از داعش میاره به ترکیه و ما اینا زدن که تلافی بکنن به خاطر اینکه ما میدونیم. آقای داوودوغلو اومده گفته که اگر این رو ثابت بکنه آقای پوتین که ما زدن این هواپیما به دلیل اینکه اینها آگاهی از این نفت داشتن رو ما هر چی بگم میپذیم. توش یه جمله هست، نمیگه که ما نفت از داعش نمیخریدیم، میگه اگر اون هواپیما رو به این دلیل انداختیم ما میپذیریم. خب معلومه به اون دلیل انداخته. این تمام صحبتی که متاسفانه من همیشه به موازی غرب مطرح میکنم، موازی ناتو رو مطرح میکنم، صحبتی که در اینجا مطرح است آقای گارزاد اینه که آیا ترکیه نفت داعش وارد میکرده یا نمیکرده. این واقعیت است که باید پذیرفت. ما با شما دکتر دانش ببخشید، سال گذشته که داعش تازه این گرفتن موصل و این داستان شروع شد، من و شما اینجا برنامه داشتیم، فیلمی رو نشون دادیم که چجوری با لوله های چه شکلی اصلا اینا دارن اینا رو استخراج میکنن، حتی با به وسیله لوله و بشکه دارن. حالا اون موقع در زمانی تانکر نبود، چجوری میان ازش این نفتا رو میگیرن و میبرن، اینو نشون دادیم یک سال پیش. ببینیم واقعیت اینه که نفت داعش وارد ترکیه میشده. حالا اینکه آقای اردوغان میاد مطرح میکنه که آقای پوتین گفته که فامیل من و پسر من در این نقش داشته و اگه اونو ثابت بکنه من استعفا میدم، که خود این صحبت بچگانه است، ولی واقعیت چیزی دیگریه. آن چیزی که واقعیته نفت داعش وارد ترکیه میشده و دولت اردوغان و دولت ترکیه و سازمان امنیت ترکیه، که من یک بار دیگه اشاره میکنم سازمان امنیت ترکیه میت یکی از قوی ترین سازمان امنیت منطقه است، تمام این مسائل میدونسته و جلوگیری نمیکرده و به خاطر همین طبق گفته معاون وزیر مالی آمریکا سالانه 1.5 میلیارد دلار پول به صندوق داعش میرفته. آقای گارداد، اگه واقعا میخواییم با داعش مبارزه بشه، یکی باید منابع مالیشون رو قطع بکنیم، یکی باید منابع اصله بهشون داده میشه، اصله و نیروی انسانی. یعنی اگه واقعا ترکیه معتقده که مبارزه میکنه با داعش، سوال اینه که چرا نفت داعش وارد میکرده؟ میگیم که پسرش هم نمیکرده، پسر اردوغان نمیکرده، ولی نفت داعش وارد ترکیه میشده. مسئله دیگری که مطرح و همه میدونن و اذعان میکنن، رفتن سلاح‌های زیاد مدرنی موشک‌های ضد تانکیه که از داخل ترکیه، یعنی عربستان سعودی پولشو می‌پردازه. این موشک‌های ساخت آمریکاست، هزارها موشک در عربستان سعودی در ماه‌های آخر خریداری کرده، وارد ترکیه میشه، از طریق ترکیه وارد سوریه میشه، به دست داعش میفته. آیا سازمان امنیت میت نمیتونسته ببینه که موشک‌های عظیم الجثه اینا وارد سوریه داره میشه و جلوشو بگیره؟ واقعیت اینه اگه ما می‌خوایم با داعش مبارزه بکنیم، دور سه راه بیشتر وجود نداره. منابع مالیشونو ببندیم، ترکیه این امکانه داره منابع مالیونه، منابع سلاحشونو ببندیم، نظریم سلاح وارد بشه و اینا از طریق ترکیه اغلب این سلاح وارد میشه، و منابع انسانیش همون صحبتی که شما کردید، یعنی جنگجویانی که وارد میشن، هر روز گفته میشه صدها جنگجو هنوز وارد ترکیه میشه و وارد سوریه میشه، در واقع اینا رو جلوشو بگیریم. میتونیم به سادگی با داعش مبارزه کنیم. شما این چیزی که به منابع مالی فرمودین، یکی از منابع انسانیش یه واقعیت وجود داره. نیروهای انسانی که وارد جنگ میشن اونجا، میرن به داعش میفرستن، برای دو موضوع سه موضوع بیشتر نیست. همه فکر میکنن در راه جهاد فی سبیل الله برای الله، نه، تمام کسانی که دوران بیکاری در اروپا رو دارن میگذرونن، صاحب درآمد میشن، تمام این کسانی که میخوان ماجراجویی بکنن، قتل و کشتن و این چیزا بکنن اونجا، شما مجسم کنید برای این جوان قتل آزاده، قتل ثوابه، برای قتل پول میدن، مسئله جنسی و همین رو میخوام بگم.
و این نکاحی که به وجود آورده، نکاح جهادی که در اختیارشون حالا اصلا اسیرا به کنار که اسیرا رو میگیرن در اختیارشون میذارن، خیلی ناراحت کننده. و من اون فیلمی رو میدیدم که میگه اصلا این اسیرایی که خریدن 10 دلار با هم چیز میکنن، مبادله میکنن. آقای گارزر یک مطلبی رو بگم تا فراموش نکردم. میدونین که من 70 بار در افغانستان بودم، با عده زیادی از این جهادیستای عرب که از عربستان سعودی وارد افغانستان میشدن در جنگ سرد مصاحبه کردم. فیلماش وجود داره، اسناد وجود داره، مطالب خودم رو در روزنامه‌های آلمان منتشر کردم. واقعیت اینه که دولت عربستان سعودی و خاندان سلطنت سعودی ناراضیایی که داخل در واقع عربستان بود، جوانایی که در داخل عربستان سعودی امکان جنسی نداشتن، رابطه با جنس مخالف خودشون نداشتن، اینا رو کانالیزه میکرد از طریق پاکستان به افغانستان و اینا بیشتر به خاطر این میرفتن به افغانستان که بتونن دختران جوان، دختران 13 ساله 12 ساله 8 ساله رو تا به نکاح خودشون در بیارن با پول کمی. و من عده زیادی رو در افغانستان میدم، جوانهای جهادیست عرب عربستان رو در افغانستان میدم که هر کدومشون دو تا سه تا زن داشتن، یعنی با 100 دلار ماهانه و کمکی که از عربستان سعودی میگرفتن اینا در واقع حرم سرا درست کرده بودن در داخل عربستان. شما باورتون نمیشه چیزایی که من خودم در عربستان دیدم و اکنون در داخل سوریه هم این اتفاق داره میافته. و یادمون نره 7000 زن ایزدی ناپدید شدن و همه در اختیار این جهادیستای دنیا قرار گرفتن، جهادیست عربستان سعودی. فقط در سوریه ما 2500 طبق اطلاعات سازمان امنیت غرب که من معتقدم به مراتب بیشتره، 2500 عرب از عربستان سعودی داره میجنگه و اینا دارن اونجا خدایی میکنن و به خاطر این میرن. شما کاملا درست میگین، مسئله اسلام سطحی است، یک روبنای بیش نیست. واقعیت اینه که به اینها پول میدن، ماهی 500 600 تا 1000 دلار هر جنگجوی خارجی پول میدن. حالا ما اصلا میگیم بپذیریم 300 دلار، با 300 دلار خیلی کارا میتونه بکنه. جوانی که 10 دلار در پاریس میگشته هیچی نداشته، ببینید جوانی که در پاریس هیچی نداشته مورد تحریر قرار گرفته در حاشیه شهرهای بزرگ، حالا اونجا فرمانده نظامیه، اونجا فرمانده نظامیه، حاکمه و تسلط داره و هر موقعی هم بخواد به صدها زن میتونه دسترسی پیدا بکنه، تجاوز بکنه. و این در شرایطی که طبیعتاً آدمکشی هم که آزاده، آدمکشی آزاده، سر میزنن. و این در شرایطی است که امکانات ورود به سوریه براشون آماده است و اون کشوری است که ترکیه نام داره و از طریق ترکیه اینا وارد میشن. و خود منابع غربی و سازمان جاسوسی غرب امروز اینطوری مطرح میکنن که روزانه 100 نفر هنوز از طریق ترکیه وارد سوریه میشن. درست. در این شرایط ما قرار داریم. آقای دکتر، چون به افغانستان اشاره کردیم، اتفاقا تصاویر شما را در دوران سفرهاتون به افغانستان بهروز عزیز نشون داد، به یک نکته بپرسیم. افغانستان امروز اعلام میشه که خب به هر حال داعش نه به اون میزانی که در کشورهای دیگر هست، ولی در نیروهای طرفدار داعش یا وابسته به داعش، چون قراری کسی عضو بگیره و کارت عضویت بگیره فقط کافی که بتونن اونجا حرکت کنن، خب درگیر میشن، کشته میشن. در حمله هوایی شماری از این داعشیای افغانستان کشته میشن. شرایط افغانستان با توجه به این طالبان جدید، نوعی از جدید از طالبان که به نظر میرسه که دیگه یواش یواش اونها هم وارد حکومت افغانستان خواهند شد و بهشون نقش خواهند بدن در آینده، و این موضوعی که وجود داره، توجه بکنین من از بحران غرب صحبت کردم و بحرانی که باعث تقویت جمهوری اسلامی شده. شرایط امروز افغانستان تأییدی در صحبتهای منه. همین امروز ارتش آلمان که نقش اساسی رو در داخل افغانستان داشته و داره، میگه امنیت در داخل افغانستان وجود نداره، استانهای زیادی در اختیار طالبان قرار گرفته و در خارج از شهرها طالبان مستقر شدن، یعنی تسلط دارن. و جالبتر از اون اینه که حتی سخنگوی پنتاگون وزارت دفاع آمریکا چند روز پیش مطرح میکنه که دیگه طالبان دشمن ما نیستن، ما به مواضع طالبان حمله نخواهیم کرد. سوال اینه چرا سخنگوی پنتاگون چنین چیزی رو مطرح میکنه؟ به خاطر اینکه داعش روز به روز داره در داخل افغانستان تقویت میشه، قوی تر میشه، در استانهای بسیار بسیار مهم استراتژیک مانند ننگرهار و جلال آباد به عنوان پایتخت ننگرهار، همکنون طالبان قدرت گرفتن. در شمال کشور نیروهای امنیتی روسیه مطرح میکنن که 3000 نفر نیروی داعش در اونجا مستقر شدن. و جالبتر از اینه که مشاور امنیت ملی افغانستان آقای حنیف، خیلی مهمه، حنیف اتمر، دو سه روز پیش میگه که در واقع بیش از چندین هزار جنگجوی خارجی در افغانستان جابجا شده، مستقر شده و خطر بزرگی رو برای افغانستان به وجود آوردن. و
مطلبی که دیگری که مطرح میکنه آقای حنیف اطمر مشاور امنیت ملی اینه که میگه امروز داعش در کنار طالبان در کنار شبکه حقانی با هم همکاری میکنن و تمام بودجه مالی این گروه ها توسط داعش داره تامین میشه. خب ما میدونیم داعش در حدود 7 میلیارد به گفته خود سازمان های امنیت غرب و CIA و دیگران 7 میلیارد فقط ذخایر دلاری داره و داره بودجه در واقع داعش در داخل افغانستان هم تامین میکنه، تا جایی که خود دولت آمریکا دو سه روز پیش مطرح کرد که افغانستان خطرناکه، حتی از آمریکایی‌ها خواست که از افغانستان خارج بشن، در داخل شهرهای بزرگ و در داخل کابل در صحنه‌ها آماده نباشن، خطری بزرگی وجود داره. ما در این شرایط قرار داریم و سوال اینه که 14 سال بعد از ورود آمریکا، یعنی دولتی رو که ساقط کردن دولت طالبانو، امروز دست به دامن همون دولت و همون نوران میشن، طالبان میشن که بتونن اینا رو در مقابل داعش قرار بدن. در این شرایط ما قرار داریم که من معتقدم متاسفانه با آتشی که در منطقه به وجود آمده، روز به روز یک بار دیگه من اینو مجبورم تاکید بکنم، متاسفانه باید تاکید کنم که مواضع جمهوری اسلامی داره تقویت میشه، روزی خواهد رسید. ببینین امروز دارم اینو در خدمت و این تز خودم مطرح میکنم، روزی خواهد رسید که دولت آمریکا و واشنگتن مجبور باشه از جمهوری اسلامی خواهش بکنه برای زدن نیروهای رادیکال داعش و سنی های وهابی وارد عمل بشه. خود تو اینو الان خواهش نکردم، اینا وارد هستن، وارد هستن عملا، در عمل دارن این کار میکنن. چون به موضوع ایران اشاره کردین، ما دو موضوع ترکیه که داشتیم به مسائل نگاه میکردیم، ایران و به ترکیه خیلی سعی میکنن به صورت یه مقدار کجدار و مریض با هم دیگه هنوز باشن، ولی مشخصه که ایران و ترکیه از هم در این شرایط حاضر چندان دل خوشی ندارن. نخست یک مسئله مهمش این است که ترک‌ها میخوان بشار اسد بره، ایران میخواد بشار اسد بمانه، در حال یعنی یک رقابت هستن. بعدم در این کمپ بندی، کمپ اردوگاه گیری، ترکیه در اردوگاه آمریکا قرار داره، ایران در اردوگاه روسیه قرار داره. شرایط بین ایران و ترکیه چه خواهد شد؟ دو همسایه‌ای که باید با هم دیگه تنش ایجاد نکنن در اصل. ببین همین چند مدت پیش آقای روحانی چنین مطرح میکنه که روابط ما با ترکیه روابط استراتژیک، ولی موقعی که شما از روابط استراتژیک صحبت میکنین، یعنی در واقع دوقلویی هستین که یک روح در دو بدن دارین، ولی واقعیت اینه که اختلافات شدیدی وجود داره. در روزهای گذشته حتی روحانی اشاره میکنه به نفت داعش که وارد ترکیه میشه و به خاطر همینم اردوغان شدیداً پرخاش میکنه به آقای روحانی. و دیروز هم رئیس سابق سپاه پاسداران که من متأسفانه اسمش یادم رفت، آقای مایر سپاه پاسداران ایران، فرمانده کل سپاه پاسداران در سابق، اسمش هم رفت، محسن رضایی بله معذرت میخوام، محسن رضایی مطرح کرده که ما اسنادی در اختیار داریم و نیروهای ایرانی در داخل سوریه اسنادی به دست آوردن، تصاویری دارن که داره نفت سوریه، نفت داعش وارد ترکیه میشه و این بحران جدید وجود آورده. و اینی که این خیلی مهمه، و اینی که امروز روسیه در واقع داره تحریم میکنه ترکیه را و چنین مطرح میکنه که این فقط به این تحریم ها نخواهد موند و این آقای شما به درستی مطرح کرده موشه فرنگی نیست، تهدید میکنه. مسائل بعدی مطرح است، یعنی در واقع گاز خود ترکیه مطرح است، 28 میلیارد متر مکعبی که وارد ترکیه میشه مطرح است. و این مسائلی است که امروز روابط جمهوری اسلامی به روسیه را در نزدیک میکنه، یعنی روسیه به خاطر که جبران این تحریم ها رو بکنه داره از طریق ایران و رجوع به ایران تمام مواد غذایی و میوه‌ای که میخواد میتونه از طریق ایران وارد بکنه. شما شاید اون فیلم ها، من نمیدونم آقای، یه فیلمی هست که داره کنفرانس گازی ایران نشون میده و اون باغ میوه‌ای رو که ایران ساخته، یعنی در واقع نمایش میوه در داخل این کنفرانس گازی، بسیار جالب اگه اون فیلم وجود داشته باشه ببینیم. یعنی ایران داره سعی میکنه که روسیه رو به خودش جلب بکنه و چنین مطرح بکنه که تمام میوه و مواد غذایی که ما تا به حال به کشورهای عربستان و عربی صادر میکردیم اینو میتونیم کانالیزه بکنیم به طرف روسیه. و روابط روسیه داره روز به روز با ایران نزدیک میشه، از لحاظ گاز هم میتونه چنین کاری بکنه، یعنی در واقع پروژه‌های مشترکی با ایران بسازه و حتی گاز روسیه و ایران رو با پروژه مشترک وارد اروپا بکنن. در این شرایط قرار داریم که متاسفانه با این سیاستایی که داره در منطقه پیش میره، من یک بار دیگه اشاره بکنم، متاسفانه جمهوری اسلامی داره عجیب موازش تقویت میشه و در این جهت ما داریم قدم برمی‌داریم و متاسفم که باید این تزا به این ترتیبی که من می‌بینم مطرح بکنم. آقای دکتر، به مسئله گاز و نفت و اینا که
که اشاره میکنیم. ببینید عرب ایران 500 هزار بشکه در روز رو میداد، حال بحثش هست که تا 1 میلیون بشکه میخواد تولید. ولی بحث عربستان هم کوتاه آمده. عربستان میگه که بازار توان کشش نفت 1 میلیون بشکه ایران رو هم داره. برای اولین بار است که عربستان در مورد ایران یه چیزی رو تخفیف داد. حالا من که نگاه میکردم به اینجا رسیدم که اصلا عربستان داره میگه اینا موجب پایین آمدن قیمت شدن الان، و هرچی قیمت پایین تر بیاد عربستان در اون شکستی که میخواست ایران و روسیه رو بده، خود به خود ایران رو داره کنار میذاره، چون ایران اون نقش رو نداره که روسها دارن. روسها نجات. الان ایران با این نفتی که 1 میلیون بشکه اگه بخواد تولید کنه، قیمت رو به اندازه پایین خواهد آورد که خودش اون چیزی که الان با 500 هزار بشکه داره به دست میاره در با 1 میلیون بشکه به دست میاره. ولی ببینی آقای گارزاد، آمار چیز دیگری میگه. یعنی من معتقدم که بر اساس آمار موقعی بحث بکنیم، میبینیم با این سیاستی که عربستان داره در منطقه بازی میکنه، ضربه اساسی به اقتصاد خودش میزنه. عربستان زمانی بود که در حدود 700 میلیارد دلار ذخایر نفتی داشت، ذخایر دلاری نفتی داشت، و اکنون با جنگ‌های منطقه و به ویژه جنگ یمن داره این ذخایر از بین میره. و باید به این مطلب اشاره بکنیم، موقعی که نفت عربستان از 108 دلار به 40 دلار میرسه، همکنون در بودجه سالانه عربستان سعودی 130 میلیارد دلار کسری بودجه وجود آمده. یعنی در این 2 سال گذشته عربستان سعودی در حدود 300 میلیارد دلار کمتر درآمد نفتی داشته. یعنی ضربه اساسی به خود عربستان سعودی میخوره. مضاف بر این باید به این مطلب اشاره بکنیم که در واقع اقتصاد عربستان سعودی و تمام شکوفایی اقتصادی که در عربستان سعودی بوده، 85% تا 90% از طریق فروش نفته. و ایران صحبت از اینه که 50% در واقع دولت ایران و جمهوری اسلامی وابسته به فروش نفته. یعنی یک اختلاف فاحشی وجود داره. عربستان سعودی کاملا وابسته به نفته، ایران 50% وابسته به نفته. پس ایران امکانات مانور بیشتری داره. ما موقعی که رو آمار صحبت بکنیم و واقعیت‌ها صحبت بکنیم. و به خاطر همین من معتقدم که جمهوری اسلامی با این شرایطی که به وجود اومده و غرب داره در واقع به طرف جمهوری اسلامی میره و میخواد بازار ایرانو به دست خودش بگیره، بازار عظیمی که فقط بازار 80 میلیون ایران نیست، بلکه بازار منطقه است، بازار آسیای میانه است، این باعث این میشه که در ایران تولیدات جدیدی به وجود بیاد و ضربه اساسی به خود عربستان سعودی بخوره. و به خاطر همینم آقای زنگنه 2-3 روز پیش مطرح میکنه ما دنبال اجازه از عربستان سعودی نیستیم که تولید نفتمون رو ببریم بالا و صادرات نفتمون رو زیاد بکنیم. عربستان سعودی میخواد هر سیاستی رو بازی بکنه، ما این کارو ادامه خواهیم داد. ولی ما در شرایطی قرار گرفتیم که تمام شرکت‌های بزرگ نفتی دنیا و در واقع شرکت‌های تجاری دنیا دارن به سوی ایران، در مسیر ایران حرکت می‌کنن. و همین چند روز پیش یک گروه 400 نفری از ایتالیا دوباره وارد ایران شده و میخوان قرارداد ببندن. در این شرایطی که به نظر من این بازیی که داره عربستان سعودی میکنه، ضربه اساسی به اقتصاد خود عربستان سعودی خواهد زد. و عربستان سعودی اینو میدونه، ولی متاسفانه عربستان سعودی خودشو وارد یک منجلابی در داخل سوریه کرده که راه فرار نمیبینه، منجلابی وارد یمن کرده که راه فراری نمیبینه، و در این جریان داره روز به روز با مشکلات عظیم اقتصادی روبرو میشه. خب آقای دکتر، بر وقت باقی مانده برگردیم روی موضوع سوریه. سوریه این چند کنفرانسی که گذاشته شد که به سوی آتش بس برن، ایران هم شرکت کرد در نمایندهش، آقای کری هم به گونه ای امیدوار هستش که این خط آتش بس پیش بره و بتونن کار رو کنن. چه آینده ای رو در این قضیه سوریه میشه دید؟ بشار اسد که در حال حاضر ماندنیه. تقسیم بندی سوریه که 2 قسمت بشه یا 3 قسمت، 3 قسمتش در واقع از بین میره، به 2 قسمت نزدیکتر میشه تو دستور کار این کشور ها بوده. موندگاری روس‌ها هم در بندر لازقیه برای فعلا در حال حاضر تا ابد، و دستیابیشون به آبهای گرم شدنیه. نگاهتون به این دیدارهای ما در سوریه فقط میتونیم موقعی راه حل داشته باشیم که جامعه جهانی امروز با شرایطی که به وجود آمده و تناسب قوا که در منطقه است، در واقع جامعه جهانی ناتو با روسیه همکاری بکنه و مشکل سوریه حل بکنه. یعنی دشمنی که امروز در داخل سوریه وجود داره این افراطی‌گری سنی وهابی است
که فقط در لباس و در چهره داعش وجود نداره. جبهه النصرت وجود داره، جبهه النصرتی که مورد حمایت ترکیه، قطر و عربستانه. ارتش اسلامی وجود داره که ارتش اسلامی همونقدر خطرناکه که داعش خطرناکه و این در کنار عربستان سعودی قرار داره. و باید موقعی که مبارزه میشه فقط داعش نیست، یعنی شما موقعی که میخواین قده سرطانی رو نابود بکنین نمیتونین بخشی از سرطان رو بذارین کنار، بگیم ما به این کار نداریم، فقط داعش هم باش مبارزه میکنیم، ولی به جبهه النصرت که همونقدر خطرناکه توجهی نداریم، به ارتش اسلامی توجهی نداریم، به جبهه اسلامی که مورد عربستان حمایت عربستان سعودی احتیاج نداریم یا توجهی نداریم، یا به احرار الشام که مورد حمایت عربستان سعودی است و رهبری همه اونها در واقع همرزمان سابق بن لادن هستن، به اونها توجه نداریم. اینی که روسیه، من از مواضع پوتین دفاع نمی کنم، ولی اینی که روسیه به خواست خود کردهای داخل سوریه، یعنی یگانه های مدافع خلق کردهای داخل سوریه، از پوتین خواهش کردن که شما فقط داعش نزنید، یعنی کردهایی که مورد حمایت و همپیمان آمریکا هستن نمایندگان خودشون رو به کرملین میفرستن، به مسکو میفرستن در چند دفعه پیش، و از پوتین خواهش میکنن فقط شما داعش نزنین، یعنی در واقع باید تمام این قده سرطانی از بین بره و این واقعیتی است و این خود کردها میخوان، یعنی همپیمانان آمریکا در سوریه. میدونیم آمریکا امروز فقط به اینا کمک میکنه، 50 نیروی ویژه به داخل اینا فرستاده برای مستشاری نظامی و 50 تن اسلحه در هفته‌های گذشته در اختیار کردهای سوریه قرار داده و کردها سوریه امروز نمایندگانشون رو به مسکو بفرستن. یعنی اگه واقعا بخوایم مشکل داخل سوریه حل بکنیم، باید بدونیم با داعش و نیروهای رادیکال باید با وحدت عمل بتونیم اینا رو از بین ببریم. و مطلبی که با اینجا به شما به درستی گفتین، من معتقدم که نه آمریکا نه کشورهای غربی هم اکنون خواهان سقوط بشر اسد نیستن، میتونن خلأ سیاسی به وجود خواهد آمد، خلأ حکومتی، و در این خلأ حکومتی نیروهای رادیکال قدرت به دست گرفتن، اینا به دست خواهند گرفت. و این آقای کلی چند روز پیش هم دوباره مطرح کرده، یعنی مطلب بعدی اینه که در قدم بعدی چه خواهد گذشت، موقعی که شما در مدت در دوران انتقالی قدرت از بشر اسد بخواید برای تثبیت منطقه استفاده کنید، تیکه کی قادر خواهد بود بشر اسد بذاره کنار؟ اگه خودش در واقع داوطلبانه کنار نده، هیچ قدرتی نخواهد اونو کنار گذاشت. ما در این شرایط بغرنج در منطقه قرار گرفتیم و من معتقدم حتی سیاستمداران غرب واقعیت رو به همپیمانان خودشون، یعنی به ائتلاف ملی در داخل سوریه که همپیمان آمریکاست، میگن به مبارزین ضد بشر اسد، ولی واقعیت اینه که غرب با این شرایطی که در منطقه به وجود آمده نه تنها در دوره انتقالی بشر اسد خواهد پذیرفت، بعد از دوره انتقالی به نظر من موقعی که تثبیت بشه و داعش در اونجا نابود بشه، این بشر اسدی که هیچ کس نمیتونه دیگه اونو تکون بده در داخل سوریه. البته چون به پایان برنامه نزدیک میشه، فقط به این مسئله اشاره کنیم که اتفاق نظر آمریکا و فرانسه، چون اونهایی که به صراحت گفتن بشار اسد باید برود، یکی آمریکا بود به عنوان خط و یکی فرانسه بود. حالا این دوتا در هم بعد از این کنفرانس چند روز گذشته هر دو به یه نوعی میان، یکی میگه که رفتن بشار اسد فعلا در حال حاضر نیست، آقای کری میگه زماندار براش میذاره، مدت طولانی خواهد گذشت. حالا اون طرح 18 ماهه آقای پوتین رو اگه نگاه کنن داستان متفاوته. آقای فابیوس هم میاد میگه اصلا دیگه تو دستور کار نیست، یعنی اصلا براشون چه، به قول شما تجربه کشور لیبی نشون داد که خلأ قدرت میتونه چگونه به اینها قدرت بده که داعش که هیچ، نیروهای بزرگتر از داعش بتونن اونجا به وجود بیان. به این ترتیب برگردیم یه جمع‌بندی بکنیم، شما باورتون این هستش که شرایط منطقه موجب ماندگاری جمهوری اسلامی و دست نخوردنش میشه و قدرتگیری جمهوری اسلامی بیشتر داره میشه در منطقه و غرب هم به این مسئله پنجره رو باز گذاشته برای این حرکت؟ متاسفانه باید به این مطلب اشاره بکنیم، با شرایطی که در منطقه وجود داره رژیم جمهوری اسلامی تثبیت شده، ولی این بدین معنا نیست که میماند یا اینکه در داخل ایران اتفاقی نخواهد افتاد. یعنی ما باید عنصر مردمی رو در داخل ایران اهمیت بهش بدیم، خواست مردم مطرح است، و موقعی که فضا باز بشه و جمهوری اسلامی بخواد از این بحران اقتصادی که وجود داره امروز و در شکست اقتصادی قرار داره خارج بشه، مجبور فضای اقتصادی رو باز بکنه. با فضای باز شدن فضای اقتصادی من امیدوارم که فضای سیاسی تا اندازه باز بشه. توجه بکنید ما در داخل ایران آقای گوهرزاد
15 میلیون نیروی متفکر متخصص هنوز داریم. درسته بعد از انقلاب جمهوری اسلامی 6 میلیون روشنفکر ایرانی از این کشور خارج شد، ولی امروز این جامعه به قدری زنده است که تونسته 12 تا 15 میلیون متخصص جدید، تحصیلکارهای جدید که 60% اونا خانوما هستن و خانوما و دختران جوانی که همیشه مبارزه کردن در ایران وجود دارن و اینها این قدرت بزرگ دارن که در داخل ایران بتونن تعیین کننده باشن و موازه جمهوری اسلامی رو در رابطه با فضای سیاسی و حقوق بشر روز به روز به عقب بزنن. و تمام امید من اینه که در واقع سیاسفید نبینیم و با این شرایطی که به وجود آمده به نفع مردم ایران بشه، مردم ایران و جوانان بتونن خواسته های سیاسی خودشون مطرح بکنن و قدم به قدم موازه جمهوری اسلامی رو به عقب برونن. این دورنمایی است که خوشبختانه من میتونم در این بخش از بحث بگم که در ایران میتونم ببینم. سپاسگزارم دکتر از حضورتون در برنامه. به پایان برنامه میرسیم. به هر حال شرایط دنیا لحظه‌ای عوض میشه. هفته گذشته اصلا آمریکا تصورش رو نمیکرد که در درون خاک آمریکا در شهر سان برناردینو دو پاکستانی مسلح بروند و تمام آدم ها رو به رگبار ببندن، همکاران اداری خودشون رو، و بعد اعلام معلوم بشه که اینها با داعش بیعت داشتن، بیعت اینترنتی. ما به این مسئله خیلی نپرداختیم امروز برای اینکه موضوع داخلی آمریکا در رابطه با داعش بود و خواستیم مسئله سیاسی منطقه رو بیشتر و بیشتر نگاه کنیم. سپاسگزارم آقای دکتر از حضورتون در برنامه. خیلی ممنونم از دعوتی که از من انجام گرفتید. خواهش می‌کنم. به همین